مرحبا سال خرگوش، استقبالت کنیم خوش. خرد و کلان با سروش، مسئولیت گیریم به دوش. از علم و دانش کرده نوش، آزمون‌های ذهنی در خروش. تاریخ را نکرده فراموش، چراغ علم نکرده خاموش. دشت و چمن زیبای و گلپوش، عالمیان کرده مفتون و مدهوش. رمز بهار نوروز و سیاه گوش، گل و گلزار بین باغ کروش. وارثی اجدادی با عقل و هوش، به مثل بابک و رستم و سیاوش. با همسایگان نه مثل وحوش، به مثل سگ و گربه و موش. از آب زلالت کرده نوش، آبهای شفابخش همه در جوش. تاجیکستان به پیش، دوش بر دوش، محصولاتش روی دنیا در فروش. صدرالدین قافیه گوی خرگوش، با مهر دل کشاده آغوش.